Hello everybody. 안녕하세요 여러분. سلام بچه ها. امیدوارم حالتون خوب باشه. من برگشتم با یه ویدیوی دیگه درباره شهر اولسان. So let's go. اول از همه باید شما یه کوچولو درباره شهر اولسان بدونید. اولسان هفتمین شهر بزرگ کره جنوبیه که بیش از 1.5 میلیون نفر جمعیت داره و توی جنوب شرقی کشور کره جنوبی قرار داره. اولین مکانی که میخوام بهتون معرفیش کنم باغ ملی شهر اولسان هست که یکی از زیباترین جنگل‌های بامبو در کره جنوبیه. این جنگل پر از بامبو به مساحت 4 کیلومتر در امتداد یه رودخونه قرار داره. روستاییان این منطقه در گذشته برای جلوگیری از وقوع سیل که اغلب در دوره استعمار ژاپن رخ میداد، یه همچین جنگل بامبویی رو ساخته بودن. میگن که توی این جنگل در فصل بهار بیش از 60 میلیون شکوفه گل از گونه‌های مختلف گیاهی وجود داره که باعث شده به یه منظره خیلی دیدنی تبدیل بشه. مکان بعدی یه پارک کوهستانی هست توی شهر اولسان که مساحت کلش 942,000 متر مربعه. این پارک به خاطر وجود یه فانوس دریایی داخلش بسیار مشهوره. از ورودی پارک تا این فانوس دریایی جنگل کاج به طول 600 متر بینش وجود داره. توی این مسیر تخت سنگ‌های عظیمی از صخره‌ها وجود داره که به نظر میرسه فسیل‌های دایناسورهای ماقبل تاریخ اینجا دراز کشیدن. در انتهای پارک هم در اصل شرکت صنایع سنگین هیوندا اومده یه پلی ساخته که فکر میکنم حدوداً سال 1995 میلادی بوده. مکان بعدی معروفترین ساحل شهر اولسان هست که در نزدیکی پارک قبلی هست که براتون توضیحش دادم. توی این ساحل مغازه ها و رستوران های زیادی وجود داره تا شما بتونین راحت خوراکی که میخواین رو بخورین و همچنین حمام و سرویس بهداشتی هم به تعداد زیاد وجود داره تا کسایی که بعد از شنا میخوان خودشون رو تمیز کنن به اینجا مراجعه کنن. این ساحل نه تنها این که یکی از جاذبه‌های خیلی خوشگل شهر به حساب میاد برای توریست‌های خارجی، بلکه مکانی هست که جشنواره‌های ساحلی متعددی هم توش برگزار میشه. مکان بعدی مرکز فرهنگی هنری شهر اولسان هست. این مرکز اولین بار در سال 1995 میلادی ساخته شد توی این شهر و هدفشون از تأسیس همچین مرکزی هم این بوده که یه فضای فرهنگی مناسب تو شهر به وجود بیاد که میزبان نمایش‌ها و نمایشگاه‌های مختلف این شهر باشه که داره یه سالن نمایش بزرگ و یه سالن تئاتر کوچیکه که به ترتیب 1555 و 472 نفر ظرفیت داره. یه مورد جذابی که الان میخوام براتون درباره‌اش صحبت کنم یکی از جشنواره‌های جذاب این شهره. جشنواره نهنگ اولسان که جشنواره محلی تو این شهر به حساب میاد، هر سال با موضوع نهنگ‌ها که نماده منطقه هست برگزار میشه. مکان دقیق برگزاری این جشنواره توی یه محله‌ای هست که در گذشته برای صید نهنگ بوده. زمان دقیق یا تاریخ دقیقی برای برگزاری این جشن وجود نداره، ولی معمولاً زمانش از ماه می تا ماه جون هستش. مکان بعدی یه پارک و یه دریاچه‌ای هست به اسم، البته اینو اگه بخوام اسم انگلیسیش رو بخونم سئونم نوشته ولی به کره میشه سونم. این پارک و دریاچه در گذشته یه حوض قدیمی معمولی بوده که آب مورد نیاز کشاورزی کشاورزان و صنعت مردم این شهر رو تامین می‌کرده، اما بعدها به یه مکان طبیعی تبدیل شده که به صورت رایگان به روی مردم این شهرم باز شده که بیان بازدید کنن از این منطقه. توی این پارک شما چند تا مکان مورد علاقتون رو میبینین برای استراحت کردن یا فعالیت‌های تفریحی، مثل باغ گیاهشناسی، زمین فوتبال یا مجموعه‌ای از گل‌های وحشی و یه تونل پر از رز. همچنین این پارک به خاطر شکوفه‌های گیلاس تو فصل بهارش هم خیلی شهرت داره و معمولاً کسایی که برای اینستاگرام و اینا تولید محتوا میکنن برای گرفتن عکس‌های پروفایلشون خیلی به این منطقه میان. مکان بعدی دماغه در اصل اسمش به فارسی خیلی سخت میشه، من همون کره‌ایشو میگم، کنجلگات، که این مکان به خاطر طلوع زیبای خورشیدش خیلی معروفه.
همینطور که توی عکس‌ها هم می‌بینین، اینجا فقط یه منطقه‌ای نیست که برین طلوع آفتاب ببینین و برگردین. اینجا پر از نقطه‌ها و لوکیشن‌های قشنگ برای عکاسیه. مکان بعدی یه ساحل بسیار آرامش بخش و قشنگه که به زبان کره‌ای میشه چوچون مولدونگ هپیان. حالا این ساحل با ساحل قبلی خب چه فرقی داره؟ این ساحل به جایی که پر از شن و ماسه باشه، یه سنگریزه های سیاهی هست که به ندرت در شرق آسیا واقعا دیده میشه. مورد بعدی پارک بزرگ اولسان یا به انگلیسی اولسان گرند پارک هستش که یه پارک شهری سازگار با طبیعت و محیط زیسته. طبق نظرات و کامنت هایی که برای این شهر تو گوگل ثبت شده، توریست های خارجی گفتن که اگه به کره جنوبی سفر کردین حتما به شهر اولسان برید و اگه به اولسان رفتین حتما از این پارک بزرگ اولسان دیدن کنید. چرا؟ چون اینجا معمولا لوکیشن پستای اینستاگرامی و فیسبوک مردمه، به خاطر اینکه زمان غروب آفتاب تو این شهر میگن خیلی قشنگه و یه منظره خیلی دلپذیر و دلنشینی رو برای شما میسازه. مکان بعدی فانوس دریای سیلدو یا به کره سیلدو هستش که به دلیل مناظر زیبای غروب خورشید توی اینجا مورد بازدید بسیاری از مردم به ویژه توریستای خارجی قرار میگیره. در اصل این فانوس دریایی توی یه جزیره‌ای ساخته شده که یک کوچولو اونورتر از شهر اولسانه. اصلا چرا همچین بندر یا همچین جزیره‌ای رو ساختن؟ برای اینکه وقتی باد امواج شدید اقیانوس رو به سمت بندر و شهر میخواد بیاره، این جزیره راه اون رو مسدود میکنه. منطقه بعدی که شما میتونین از طریق وبسایت خود این شرکت اون رو رزرو کنین و برین به بازدید این کارخونه، شرکت هیوندا هستش. این شرکت همونطور که توی تصویر میبینین دارای 5 تا کارخونه است و توی این کارخونه حدوداً 32,000 نفر کار میکنن و به طور متوسط روزانه 5,800 تا ماشین اینجا تولید میشه. چیزی که ممکنه شما واقعاً انتظارش رو نداشته باشین، منطقه تست این وسایل نقلیه است که دارای یه ایستگاه آزمایشه به اندازه 100 تا زمین فوتبال و بیش از 20 کیلومتر هم جاده داره. همچنین این شرکت در جلو یه اسکله بزرگ داره که میتونه همزمان 3 تا کشتی کانتینری 76,000 تنی رو هم اداره کنه. مکان بعدی موزه شهر اولسان هستش که در سال 2011 میلادی در کنار همون اولسان گرند پارک که گفتم، در کنار پارک بزرگ اولسان در ساختمونی مدرن و خیره کننده افتتاح شد. خب طبیعتاً توی این نمایشگاه و موزه انبوهی از اطلاعات درباره صید نهنگ، کشتی سازی و اتومبیل وجود داره. اما همچنین جلوترش که برین سنگ نگاره هایی وجود داره یا بقایایی از معابد بودایی قدیمی که در اطراف شهر اولسان در گذشته بوده، به خصوص در زمان پادشاهی شیلا. همچنین توی یه سری محفظه های شیشه‌ای توی موزه شما دستکش ها یا کفش های ما قبل تاریخ، ناقوس های معابدی که به جا مونده، نقشه ها و حتی سرامیک ها و وسایل تشریفاتی اون زمان رو هم میبینید. مکان بعدی معبد بودایی سونگ نامسا هستش که در ضلع جنوبی این شهر قرار داره. اخیراً توی این معبد یک کمپینگ کوهستانی راه افتاده که مردم میرن به کوهنوردی، بعد به این معبد میان و استراحت میکنن و اینجا عکس یا خاطره هایی که میخوان رو میسازن. این معبد بودایی در ابتدا تو سال 824 بعد از میلاد توسط راهبای بودایی ساخته شد، اما مثل بسیاری از معابد دیگه در زمان تهاجمات ژاپن به کره بین سالهای 1592 تا 1598 ویران شده بود که بعداً در سالهای بعدش توسط استادان ماهری اینجا بازسازی شد. مکان بعدی یکی از مقاصد مهم و ضروری پیاده‌روی در کوههای اطراف شهر اولسان هست که در اونجا یه قله‌ای به ارتفاع 1209 متر هم وجود داره که مردم برای کوهنوردی به اونجا میرن. بعد از اینکه ما از جنگل سرسبزی خارج میشیم، خودمون رو در دریایی از علفزارهای طلایی رنگ میبینیم. برای محافظت از این مزارع هم مسیر برای پیاده‌روی بر روی پله‌های چوبی قرار گرفته که صعود به سمت قله رو برای ما آسان‌تر میکنه.
خب این هم از ویدیوی امروز. امیدوارم که اطلاعات من درباره شهر صنعتی اولسان برای شما مفید باشه. تا ویدیوی بعدی، بدرود.